دیدید توی گوشی موبایلمون وقتی داریم تایپ میکنیم تو کیبوردش یه سری کلمات رو بهمون ساجست یا پیشنهاد میده، میتونیم انتخابش بکنیم. خیلی وقتا اون کلمات درست نیست ولی خیلی وقتا اون کلمات درسته و اگه شروع کنی باش نوشتن اون کلمات هی بیشتر میشه، یاد میگیره شما چه کلماتی رو بیشتر به کار میبری و اونا رو مدام میذاره جلوت که بتونی انتخاب کنی. مثلا من اگه بخوام به کسی سلام صبح بخیر بگم یه سله بزنم سلام میاد، بعد صبح بخیر بقیه‌اش هم میاد. خیلی راحت انتخاب میکنم و دیگه لازم نیست تایپش بکنم. آیا این قابلیت توی ویندوز هم وجود داره؟ تو ویندوز هم میتونم این کارو بکنم، حالا چه تو زبان فارسی چه تو زبان انگلیسی. شاید تو انگلیسی برای من مهمترم باشه به خاطر اینکه دیکته انگلیسیم خیلی هم خوب نیست. من میخوام از اون استفاده بکنم، کمکم بکنه بهتر بتونم تایپ بکنم، هم از لحاظ املایی هم از لحاظ نگارشی میتونم این کار رو انجام بدم. این تنظیم و کلی تنظیمات دیگر رو قرار امروز توی قسمت تایپینگ بهتون نشون بدم که وجود داره و میتونید فعالشون بکنید. پس بریم تو کامپیوتر شروع بکنیم اینا رو یاد بگیریم و به یه قسمت دیگه از دوره ویندوز خوش اومدید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم، اینجا کانال 4 کامپیوتر و بریم سراغ قسمت تایپینگ از قسمت توی ستینگ ویندوز. ببینید این قسمت تایپینگ در مورد چیه؟ در مورد تاچ کیبورد، تکست ساجستشن و پریفرنسز. این قسمت تکست ساجستشنش برای من خیلی جذابه و امکاناتی که میده برای اینکه این قسمت بتونه کار کنه حواسمون باشه. از قسمت قبل یادمونه که توی قسمت لنگویج ها اینجا یه سری امکانات داشت. توی زبان انگلیسی یه قسمتی به اسم تکست تو اسپیچ، اسپیچ ریکگنیشن، هند رایتینگ وجود داره و به واسطه اینا میتونه این کار رو انجام بده. خب مثلا تو فارسی وجود نداره و نمیتونه این کار رو بکنه و حالا زبون دیگری اگر اضافه میکنید مثلا آلمانی، فرانسه یا هر چی اضافه میکنید سعی کنید این چیزایی که داره رو هم اگر اینجا وجود داره اضافه بکنید که ببینید چقدر امکانات جذابی بهتون میده. حالا بریم با هم ببینیم چی هست. میرم وارد قسمت تایپینگ میشم و گزینه‌ها رو ببینیم. گزینه اول میگه show text suggestion when typing on a physical keyboard. میگه وقتی رو کیبورد فیزیکی داری تایپ میکنی من میام بهت کمک میکنم که اون کلمه رو چجوری کاملش کنی و بهترش کنی اگه آن باشه. خیلی قابلیت جذابیه. با هم دیگه ببینیم. من یه پنجره ورد باز کردم، میخوام تایپ بکنم یه سری کلمه رو. نگاه کنید من شروع میکنم کلمه رو زدن و خودش به میگه که مثلا میخوای احتمالاً اینو تایپ بکنی. من میخوام کلمه سناریو رو بنویسم. نگاه کنید سناریو سنس شاید منظورته، اینا رو میاره واسم کامل میکنه. بعد خیلی جالبه که شما میتونید باش جمله بنویسید و هی بزنی مثلا ادامه بدی بری جلو و این خیلی جالبه دیگه، میتونه بهتون کمک بکنه. پس این از اون قسمت اول. گزینه دوم میگه این قابلیت تکست ساجستشن رو روی مالتی لینگوال هم فعال بکنم یا نه. منظور از مالتی لینگوال چیه؟ مالتی لینگوال یعنی چند زبانه. میگه اگه چند زبانه بودم اینو فعال بکنم، هم رو زبانهای مختلف منظورشه، همین که اگر متنتون مثلا یه تیکه فارسی انگلیسی بود بازم اینو فعال بکنم و این قابلیت باشه یا نه. میگم مثلا بله باشه. گزینه بعدی autocorrect misspelled word. کلماتی که اشتباه می‌نویسی رو خودم میام درست بکنم و اتوکارکت انجام بدم. این هم میتونه به واسطه هم میتونه کپیتال کردن حرف اول باشه، هم میتونه درست کردن کلمات باشه. من همه اینا رو آن میذارم. کلماتی که تغییر دادم رو بیام هایلایتش بکنم که بتونی ببینی. اینم فعال میذارم من. تایپینگ اینسایت. توی این قسمت خودش بعد بهتون یه آمار میده. میگه ببین من تا حالا 3 تا دونه کلمه رو اتو کامپلیت کردم، 9 تا کلمه بهت پیشنهاد دادم، کی استروک سیوش 43 تا بوده، اسپل کارکشن تا حالا انجام ندادم. پس اینجا یه اینسایتی هم بهت میده که تا حالا چقدر تونسته کمکت کنه. تو بلند مدت که از این استفاده کنید میبینید چقدر فرق میکنه. من همین الان تازه فعالش کردم، کار خاص دیگه ای فقط واسه همین ویدیو هرچی الان فعال کردم و استفاده کردم. ادوانس کیبورد ستینگ رو که بزنم میگه که میتونید اینجا بیاید تعریف کنید که اگر میخوای از اینپوت متدی غیر از اینپوت متدی که توی گزینه اول لیستت قرار داره استفاده کنی بگو. مثلا من الان اینپوت متدم روی انگلیسی بود چون اول لیست من انگلیسیه. اگه بگم میخوام رو فارسی باشه شاید یه سری از این چیزا رو روی فارسی هم بتونه واسم انجام بده. حالا بیایم اینجا تست بکنیم. مثلا میزنم سلام. نه رو فارسی نمیتونه این کارو بکنه. البته که خود ورد میگه که آقا من پروفینگ لیستم کامل نیست، اگه بذارید دانلود بشه شاید بتونم تو خودش این کمک رو بکنم، ولی این دیگه میشه قابلیت ورد، قابلیت ویندوز نیست که همه جای ویندوز بتونه واسهتون این کار رو انجام بده.
خوبه که بزنید این دانلود بشه و استفاده بکنید. ولی باز میگم این میشه قابلیت ورد، ربطی به ویندوزتون دیگه نداره. این آفیس ستاپ دانلود میکنم و نصبش میکنم. پس اینم از این قسمت. و حالا میتونیم سویچینگ اینپوت رو هم عوض کنیم. من اینو برمیگردم روی زبون اولم که اونجوری بودش. پس با این امکانات شما میتونید کاری بکنید که تایپ کردن واسهتون یه ذره ساده تر بشه و راحت تر بشه. توی ریلیتد ها دوباره لنگویج اند ریجن رو داریم، اینکینگ اند تایپینگ پرسونالیزیشن رو داریم که اینا رو ما قبلا واسش ویدیو ساختیم، من دیگه اینجا در موردشون صحبت نمی‌کنم. قسمت اسپیچ رو هم با هم ببینیم. نمیتونم اینجا کانفیگش کنم الان، ولی توی اسپیچ شما میتونید زبونتون رو انتخاب کنید و با لهجه‌تون بیاید سعی کنید با حرف زدن به کامپیوتر تایپ بکنید. مثلا اینکه میتونید اینجا بگید آقا روی زبون انگلیسی، بعد بیاید اینجا بگید get started، میکروفونتون رو فعال کنید و شروع کنید یه سری کلمات رو حرف زدن. مثلا من میگم آقا میخوام حرف بزنم، الان داره میکروفون منو میشناسه، میگه الان یه مشکلی وجود داره، اگه میخوای مثلا کورتانا رو میشنوی نمیشنوی، من دیگه کاری به این ندارم، ولی میتونید شما بیاید اینجا شروع کنید حرف زدن و وقتی کامپیوترتون صداتون رو بشناسه با حرف زدن هم تایپ بکنی. بعد وایسی که قراره کورتانا حرف بزنه 3 تا 4 تا صدا داره، با کدوم یکی از صداها میخوای حرف بزنه، چقدر سرعت حرف زدنش باشه میتونی اینجا تغییر بدی. مثلا ببینید کمش میکنم. You have selected Microsoft David as the default voice. You have selected Microsoft David as the default voice. میبینید صدای دیگه. You have selected Microsoft Zero as the default voice. You have selected Microsoft Zero as the default voice. مثلا این خوبه. خب و میتونید منیج وایس اگه خواستید اضافه بکنید به زبون دیگری بتونه حرف بزنه. واقعا نمیدونم فارسی رو داره یا نه. نه متاسفانه نداره، امیدوارم که یه روزی اضافهش بکنه. و پس اینجا میتونید لنگویج ها رو اضافه کنید. ببین مثلا همین که انگلیسی میتونه حرف بزنه 130 مگابایت فایلشه. خب حالا هر زبون دیگری میتونه این ویندوزتون رو سنگین تر کنه، ولی خب کار خیلی جذابیه. پس اینم در رابطه با اسپیچه، میشه حرف زدن، شما با کامپیوترتون حرف بزنید و اون یه سری یا دستور رو انجام بده یا تایپ بکنه یا هر چیزی که پیشنهاد میکنم اگر این کار رو انجام میدید برای طولانی مدت حتما بیاید اینجا کانفیگ کنید و خیلی هم جذابه. پس اینم از قابلیت‌های مربوط به تایم اند لنگویج. به خاطر اون ویدیوی کلاک مجبور شدم اینو بگم و 2 تا ویدیو در اومد دیگه. این 3 تا ویدیو رو هم امیدوارم که ببینید و به دردتون بخوره و دوستش داشته باشید. من اردشیر کابینی هستم. اینجا کانال چهارراه کامپیوتر مقدماتیه و من اینجا سعی میکنم از مقدمات کامپیوتر، تنظیمات و چیزای مهم و اطلاعاتی که باید بدونید تا بتونید حرفه‌ای تر بشید صحبت میکنم، چیزی که شاید هر جایی نتونید پیداش کنید. امیدوارم ویدیو رو دوست داشته باشید و خوشتون اومده باشه. مرسی، فعلا خدا نگهدار.